اینجا؟ آره اینجا. اینجا. خب اول سیلویا. again. دوباره. یکی دیگه. دوباره یکی دیگه بزن. again. ببینم کدام. again. ایول یه دونه شد. دوباره. again. یکی دیگه. دوباره. حالا دوباره میشه چی؟ دوباره. انگلیسی میگن again، فارسی میگن دوباره. دوباره بذارم. یس. چیکار کنیم؟ چیکار کنیم سیلویا؟ خب پلی میکنیم یعنی بازی میکنیم. خب اینجا باید بازی میکنیم. حالا دوباره بذارم. هر وقت خواستی بگو دوباره. خب چی باید بگی؟ again نه فارسی. دوباره. ولدان. دوباره. آفرین. ولدان میشه آفرین. یو. چی باید بگی؟ دوباره. آفرین. واو نزدیک بود. آفرین. خب این چه رنگه؟ چه رنگ؟ سبوز؟ نه اون سبزه خاله. این قرمز. آره حالا هر وقت خواستی بگو دوباره قرمز. خب چی باید بگی؟ قرمز. آفرین. دوباره قرمز. چی؟ قرمز. آفرین. قرمز. یه هاگ به خاله بده. یه بغل. آفرین. اوه چقدر خوبی. بخورمت. Another one, two. Another one. Yep, one. چی باید بگی؟ فارسی بگو. دوباره. چه رنگه؟ میدونم بگو قرمز. آفرین. واو. خب بشماریمشون. 1 2. من اینجوری کنم. خب بشمارشون خاله. 1 2 3. آفرین. 4. آفرین. 5. ولدان. آفرین. again میشه چی؟ دوباره. چه رنگه؟ قرمز. اینجا باید یه ذره لبشو بذار اینجا که بتونی بزنی. 1 2 3 تا برات میذارم. برو ببینم. نه نکنشون تو. خواهم بزنی. بزن ببینم برمیگرده. اینجوری. پرواز کرد. خب یه بازی دیگه. اینجوری ببین میچینیم اینجا. شما باید با یه دونه توپ بزنی به اینا. اوکی توپ. آره توپ. بذار یه دونه توپ بزن اینجا. توپ. بزنم توپا. بذار توپ پیدا کنم. صبر تا بهت بگم. بگیرشون. اونجا بیست. سر کن.
خب بزن به تو، بزن ببینم. اوه یک نشد. دوباره بیا. چوبتو بیار دوباره بزن. بزن. واو آفرین. واو چند تا انداختی؟ بشماریم؟ بشمارشون بیا. بدم بشمار. 1 2 3 آفرین. 4 آفرین. 5 آفرین. 6 آفرین. 7 7 میشه 7 8 9 10 خیلی قشنگ بلدی بشماری. دوباره 1 2 بشمار. 1 2 3 4 خب 5 خب 6 7 7 آفرین. خیلی خوب میشماری. کدوم اونا رو بیاریم پلی کنیم؟ آره بیار تا با هم پلی کنیم. پلی کنیم میشه چی؟ بازی. آفرین. اینو پلی کنیم. اینو چیکار کنیم؟ بیا اینجا بیا اینجا. اینو چیکار کنیم؟ که بازی کنیم. بازی بکنیم. من بلدم. بله بلدی من شما. رد بخوام. چه رنگ میخوای؟ یلو میشه چه رنگ؟ زرد. این چه رنگه؟ آبی. نه آبی اینه. این سبز. سبز نه سبز. آفرین سبز. خب شما چه رنگ میخوای؟ اینا قرمز. قرمز زرد. من چه رنگم؟ آبی. من این. دو تا رنگ داری، زرد قرمز. خب بیا من بذار اینو این وریش کنم. برو میزو بچرخونیم. خب باید بذاریم اینجا. من یلو. برو. رفتی سبز. باید بزنیش تو زرد. بیا سبز بزن. سبز بزن اینجا. سبز آفرین شما سبز. رفت تو قرمز. رفت تو قرمز. رفت تو زرد. من وین نکردم. نه هنوز برنده نشدی. 2 تا انداختی ولی برنده میشی. بیا حالا زرد بزن. اوه دوباره اشکال نداره. یکی دیگه. دوباره قرمز بزن. آفرین. بعدی. بعدی. قرمزا رو خوب میزنی. دستت نباشه. واو آفرین. یس چقدر محکم دستات. خیلی تو شما قوی. نشد. بعدی آخریش نشد ولی برنده شدی. برنده شدی میدونی یعنی چی؟ یعنی you win.
چی شدی؟ وین. برنده. برنده. برنده شدی.